امت اسلام نصیب فرماید. این ماه هست که دلهای غافل هدایت می شوند. این ماه هست که الله ذوالجلال بندگانش را بعد از 1 سال دوباره زنده می کند. اهل قرآن، اهل طاعت، اهل نماز و تهجد و شاید انسان‌هایی باشند که در این طول سال هیچگاه قرآن را نکشادند، یا اینکه در ماه 1 بار شاید کشاده باشد یا نه. به برکات این ماه مبارک همین نمود انسان‌ها کلام خدا را می‌کشایند، می‌خوانند، می‌فهمند و اجری که خدا و پیامبر برای اونها وعده داده است اون را می‌گیرند. حضرت ابی امامه رضی الله عنه از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم یک حدیث روایت می‌کنند. پیامبر ما و شما فرموده اند: اقرأوا القرآن فإنه یأتی یوم القیامة شفیعا لأصحابه. ای امتانم، شما این کلام خدا را بخوانید، قرآن بخوانید، زیرا همین قرآن روز قیامت همچون یک شفیع در پیشگاه خدا برای خوانندگانش هست. الله ذوالجلال این قرآن را شفیع کرده است که نمیگذارد که اهل قرآن داخل جهنم شوند، بلکه منع میکند و نمیگذارد و شفاعت میکند، التماس میکند، التجا میکند که پروردگار عالمیان اهل قرآن را، خوانندگان او را داخل جهنم ننماید. بندگان خداوند، البته انسان‌هایی هستند که میگویند که ما قرآن را خوانده نمیتوانیم، لیکن این یک بهانه پوچ هست، بهانه بدلیل، زیرا که همین نمود انسان‌ها چند زبان را میدانند، یا اینکه به خاطر دنیا همه نمود کار را کرده میتوانند. چرا خواندن قرآن را نمیتوانند؟ زیرا که در خواندن قرآن از مادیات این دنیا، از پول و مال این دنیا برای همینها داده نمی شود، یا اینکه کشاتر و آسانتر گوییم از اون که در این دنیا فایده را به چشم خیش نمی بینند، میگویند که ما نمیتوانیم. وگرنه اگر ماهانه داشته باشند، آیلیک داشته باشند، حتما مثل دیگر زبانها، دیگر کتابها، دیگر کارها خواندن همین قرآن را یاد میگیرند. حضرت نواس ابن سمعان انصاری رضی الله عنه یک حدیث دارند که حضرت میگویند: یؤتی بالقرآن یوم القیامة و اهله الذین كانوا یعملون به. خداوند جل جلاله روز قیامت قرآن را می آورده است و کسانی که بر همین کتاب خدا در دنیا عمل می کردند، امرهای این قرآن را انجام می دادند و از آن چیزی که این کلام الله مردم را منع می کرد باز می ایستادند، اینها را یک جا جمع می کرده است و باز در همین صف پیش همه سوره بقره و آل عمران حضور می کرده استند. رسول الله صلی الله علیه و سلم در اینجا
مثال آوردن، میگوید که انهما غمامتان، مثل آن که همین سوره بقره و آل عمران مثل یک ابر در همون محشرگاه روز قیامت در بالای سر همین خوانندگان قرآن سایگی میکرده است و از آن حول روز قیامت و سختی او روز همین دو سوره مبارکه قرآنی خوانندگان قرآن را سایگی میکرده است و از گرمی آن روز در امن و امان میمانند. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه یک حدیث دارند. حضرت میفرمایند من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه، هر کسی که یک حرف از قرآن میخواند، ببینید اگر ما و شما الحمد میگوییم 4 ثواب فقط در همین حرفهای قرآن میگیریم که برابری 40 ثواب قدر و منزلت دارد در پیشگاه خداوند. پیامبر گفتند که الله ذوالجلال بر هر یک حرف قرآن انسانی خواننده او را یک اجر میدهد، یک ثواب میدهد، یک پاداشت میدهد. حضرت گفتند که نمیگویم که الف لام میم حرفون، الف لام یک حرف نیست میگوید، بلکه الف یک حرف است، لام یک حرف است، میم یک حرف است. تنها بر الف لام میم گفتن پروردگار متعال 3 پاداشت برای خوانندگان قرآن میدهد که بر 30 ثواب برابر است. بندگان خداوند، امتان رسول، ای پیروان علما، اکنون چند حکایت یا چند حالت از گذشتگان خود علمای اسلام را نقل می نماییم که در این ماه قرآن با قرآن چی معامله می کردند. حضرت امام زهری رحمت الله علیه حال علما را حضرت ذکر می کنند، می گویند که اذا دخل رمضان فإنما هو قراءة القرآن و اطعام الطعام. وقتا که رمضان که فرا می رسیده است، اهل علم دیگر رجوع به قرآن می کنند، کلام خدا را باز می کنند و تلاوت اون را شروع می کنند و گرسنگان این امت و صائمان و روزداران را از مالی که الله ذوالجلال داده است برای اونها میدهند. حضرت امام مالک رحمه الله حضرت میگویند که اذا دخل رمضان ترک قراءت الحدیث. حضرت که وقتی رمضان که فرا میرسید دیگر مجلس های حدیث و مجلس های فقه و این نمود درس ها را و شیشتن با اهل علم و طالب علم ها را دیگه حضرت در همین ماه شریف رمضان موقتا بس میکردند و اقبل علی تلاوت القرآن من المصحف. حضرت دیگر مصحف خود را، قرآن خود را میکشادند و بر قرائت قرآن دیگر در همین طول ماه همین کتاب الله رب العالمین را تلاوت میکردند. حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت الله علیه یختم فی رمضان
فی النهار کل یوم ختمتا. حضرت امام بخاری در رمضان، فقط در روزی رمضان هر روز یک بار قرآن پاک را ختم می‌کردند. و یقوم بعد التراویح کل 3 لیال بختمه. و هر شب بعد از نماز تراویح دیگر 10 پاره از کتاب خدا می‌خواندند. روز یک ختم و هر یک شب 10 ختم حضرت می‌کردند. حضرت سفیان ثوری رحمه الله اذا دخل رمضان ترك جميع العبادة و اقبل على تلاوت القرآن. سفیان ثوری که ماه رمضان فرا می رسید دیگر همه عبادت یک طرف می گذاشت، عبادات نفلی را، قرآن خود را می کشاد و از پس قرائت قرآن می شد. علامه ابن رجب می فرماید که آن حدیثایی که درباره نهی آمده است که از 3 روز کمتر قرآن را نخوانید، این در غیر رمضان است. اما در ماه شریف رمضان اگر انسان معنای قرآن هم نفهمه، هر قدر زیاد قرآن تلاوت میکند، اجر و پاداش و پیرو از همان علما و گذشتگان و پیروان خدا و پیامبر است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند انسانی که در دل اون قرآن است، اون قرآن را نمیخواند، مثل یک خانه ویرانه است، خانه که احتیاج بر اون هیچ کس ندارد. اما متاسفانه زیادی ما این کلام خدا را پشت سر کردیم و تنها ما خواننده قرآن در همین ماه شریف رمضان هستیم و بعد از رمضان تا سال دیگر این قرآن را می پوشانیم. دعا کنیم که الله ذوالجلال از اهل قرآن، از اهل خوانندگان او عمل کردن به قرآن ما و شما را بگرداند. اجر و پاداش این ماه را در نامه اعمال ما ثبت بگرداند برحمتک یا ارحم الراحمین.